سلام دوستای عزیزم. ما امروز در شهر زیبای چالوس از استان مازندران هستیم و میخوایم با همدیگه پیاده روی کنیم و کلی از این شهر لذت ببریم. شهر چالوس یکی از شهرهای شمالی ایرانه که در قدیم به اون سالوس یا شالوس میگفتن. این شهر در قدیم جزئی از طبرستان بوده، ولی در حمله تیمور به کل تخریب شده و به صورت روستایی کوچیک در اومد. اما از سال 1310 آروم آروم دوباره شکل گرفته و الان یکی از بهترین و قشنگترین شهرهای شمالی ایرانه. اینجا هم خیابون اصلی چالوسه که پر از مغازه است و قدم زدن در اون واقعا با هوای سبک و پاکی که داره حس خوبی به آدم میده. شما میتونید توی این خیابون همه نوع صنف رو ببینید. بیشتر بانک ها و بیمارستان اصلی چالوس هم توی این خیابونه. چالوس از غرب به تونکابون، نمک‌آبرود، از شرق به شهر نوشهر و از جنوب هم به شهر کلاردشت میرسه. دارای آب و هوای مرطوبه. از نظر تغییر دما میتونم بگم نه تابستون‌های خیلی گرمی داره و نه زمستون‌های خیلی سردی. تقریباً بیشترین دمایی که در تابستون به اون میرسه 32 درجه تا 33 درجه است و در زمستون هم کمتر پیش میاد که به 4 درجه برسه. رطوبت داره و رطوبتش در زمستون زیاد مشخص و نمایان نیست. از جاهای دیدنی شهر چالوس میتونم به پارک جنگلی فین، تلکابین نمک‌آبرود که واقعا شما رو به بالای یک کوهی میبره که خیلی منظره زیبایی داره. میتونید 15 دقیقه سوار به تلکابین بشین و همزمان که داریم میریم بالا دریای خزر هم از اون بالا ببینید که واقعا منظره بی‌نهایت زیبایی داره. پل فلزی چالوسه که قدمت 90 ساله داره. دریاچه ولشت، آبشار آکاپول، مرداب حسل و کاخ چایخوران از جاهای دیدنی چالوسه که میتونید بیاین و از این محیط ها لذت ببرید. بیشتر مردم ایران و خیلی از توریست ها برای تفریح به شمال ایران میان، به خاطر اینکه خب آب و هوای خیلی خوبی داره و امکانات تفریحی زیادی هم داره. شهر چالوس مثل خیلی از شهرهای شمالی ایران یکی از مقاصد گردشگریه که هم خود ایرانی‌ها میان و هم خیلی از توریست‌های خارجی. شما اگه میخواین چند شب رو داخل این شهر یا حالا اطراف این شهر اقامت داشته باشین، هم میتونید از هتل استفاده کنید و هم میتونید از ویلاهایی که مردم اجاره میدن استفاده کنید. از هتل‌های معروف داخل این شهر یا اطراف این شهر میتونم به هتل کوروش، ملک، فاندر، قرمز آبی، گلسار و هتل معروف پارسیان خزر یا هتل هایت سابق اشاره کنم که قبلا هم از هتل پارسیان خزر یه ویدیو در کانال گذاشتم که من لینکش رو این بالا میذارم و میتونید برین و ببینید. برای رسیدن به شهر چالوس
نزدیکترین و بهترین راه استفاده از بزرگراه یا همون جاده چالوسه که از تهران و از کرج میان. شما میتونید از تهران یا کرج وارد جاده چالوس بشین و با 3 ساعت رانندگی تقریبا به اولین شهری که میرسین شهر چالوسه. قدیم فاصله بین تهران تا چالوس 208 کیلومتر بود، ولی در چند سال اخیر با افتتاح بزرگراه شمال که من قبلا هم از این بزرگراه ویدیو گذاشتم، این مسیر به حدود 120 تا 130 کیلومتر رسیده و اگر قبلا شما با 4 ساعت، با 4 ساعت و نیم حتی از تهران به چالوس میرسیدین، الان در حدود 2 ساعت و نیم تا 3 ساعت و ربع طول میکشه که به چالوس برسید. اگر هم از سمت گیلان میتونید از جاده های خط ساحلی که از سمت رامسر و لاهیجان میاد، از این ور هم از سمت نور و نوشهر و ایزدشهر به سمت چالوس بیان. خیلی ممنون که از ما حمایت میکنید، خیلی ممنون بابت کامنت های قشنگی که میدین، اینها برای ما خیلی ارزشمنده. ممنون میشم اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد برای پیشرفت کانال ما سابسکرایب کنید و اینکه لایک هم فراموش نشه. خیلی ممنونم. چقدر دنبال تو؟ معلوم بود که بودم مادر